صرافی بایبت 1.4 میلیارد دلارش هک شد. حالا که بایبت هک شده و شما باید چی کار انجام بدید؟ بایننس هک میشه، کوین بیس هک میشه، همش امکان داره، آنلاین هست، میتونه که هک شود. پول دزده شده و چندین کیف پول در صرافی دیگر فرستادن تا ردیابیان سخت شود. بریم میره پیدا کنیم با پلیس با هر چیز دیگه، ولی فکر نمیکنیم که به نتیجه برسیم، چون ارز دیجیتال کسی ردیابی کنه نمیتونه. سلام دوستا، خدا کنه که جور و صحتمند باشین. اما قسمی که میفهمین مارکت نه بالا میره نه پایین میره، نه طرف 80000 میره و نه طرف 100000 میریم. و من فعلا داخل استودیو خود یا داخل خانه خود نیستم. ما کشور دیگه آمدیم، در هلند آمدیم و کامرا و پیشم نیست، فقط میتونم که با تلفن و با کامپیوتری که داخل موترم هست برای شما آپدیت مارکت بگویم و تمام چیزا که داخل مارکت فعلا گذشته است. یکی از اخبارای شروع میکنیم که صرافی بایبت 1.4 میلیارد دلارش هک شد و از داخل صرافی از مردم تقریبا 1.4 چیز زیاد بالا 1.4 میلیارد دلار هک شد و دزدیدن میرم هکرهای که از طرف کره شمالی است کار انجام داده. امروز میریم در مورد این بررسی می‌کنیم چگونه امکان داشت که کار انجام بده و کجا از فعلا ایتریوم چه قسم اینا از ایتریوم استفاده میکنن و تقریبا چندین میلیون هم اینا فعلا سوختاندن. تقریبا 40-45 میلیون دلار ایتریوم سوختاندن و دیگرایش هم رفتن به صرافی دی ایکس یا تبدیل کردن و از اونجا پس دوباره کشیدن که اصلا معلوم نشه که اصلی ایتریوم کجاست و با والت‌های مختلف روان. خلاصه مطلب که از بزرگترین دوزی‌های تاریخ کریپتو هست، یکی از اونها هست که 1.4 میلیارد دلار کم نیست و صرافی بایبت خبره که میگفتن که ما صرافی پیشرفته هستیم، امنیت بالا داریم، نتونستن که ایراد دمش بگیرن و امروز قدم به قدم بهتون میگم که چه قسم اینا دزدی کردن و چه قسم شما سیو باشین. اما قسمی که وقت بهتون گفتیم این صرافی ارز دیجیتال هم نیست. ما در این بانه آمدم یک کافی گرفتم تانگ تل تا اینکه از سر حال باشم و برای شما آپدیت خوب تر داده بتونم. اول از همه شروع میکنیم که هک از کجا شروع شد و چی کارا شده بود که اینا هک شدن و چرا هک شد صرافی بایبت. یکی از بزرگترین هک‌های تاریخ هست. بریم اینجا. ما یک متن داخل توییتر خود گذاشتیم. نتیجه گیری بایبت چطور هک شد. هکرها مسئولان بایبت را فریب دادن تا تراکنش‌ها را بدون بررسی دقیق تایید کنند امضای کور، یعنی بدون بررسی و امضای کور یا بلایند ساین است که بلایند سیگنچر میگن اگه اشتباه نکنم، که کورکورانه، یعنی به نفرای از اونها قسم نشان دادن که نفرها خودشان میخواد پول بکشه و از هر کسی هم که کارم میکرده اجازه گرفته شده و اینا فکر میکنن که نفرای اصلی میخواد پولای خود بکشن، نه افرادی که یعنی مثلا دوز است یا هکر است. دوم، سپس مبالغ بالا را بدون اجازه برداشت کردن، بدون از اینکه اجازه بگیرن، چون به خاطر که بایبت از سیستم استفاده میکنه که از سیستم امضای کور یا بلایند سیگنچر استفاده میکنه و از خاطر مبلغ بالا را ویدرو کردن. و همه چیز مثل یک چیزی که فرض کن من مثلا میخوام 100 دلار پیسه خدا بکشم و به اون شکل اینجا به اون شکل پیش رفتن و کشیدن پول دزده شده و چندین کیف پول در صرافی دیگر فرستادن تا ردیابیان سخت شود. اینا پول به چند صرافی ها و به چند صرافی متمرکز غیر متمرکز و همچنان داخل چند والتا روان کردن پولای خود که بهتون نشون بدم چگونه این کار انجام داده. وقتی پولا را از یک صرافی به صرافی دیگه و به چند والتا روان میکنن ردیابیش کمک سخت میشه، ولی ناممکن نیست، ولی ردیابیشون کردن. در نهایت با روش های مختلف پول را با پول واقعی تبدیل کردن و ناپدید شدن. پول تبدیل کردن به پولای اصلی و چندین تقریبا 40-50 میلیونش هم سوختاندن و 40-50 میلیونش هم فریز شدن در بعض صرافی‌ها، ولی در کل نقدر پول بسیار زیاد را بردن و گروه هکری لازاروس که از کوریش وابسته به کره شمالی است مسئول هک صرافی بایبت بود با حدود 1.4-1.5 میلیارد دلار اتریوم و توکن های مرتبط به سرقت برده است. چند توکن دیگه هم اصلا اتریوم نبوده. لطفاً پولا خود سیف نگاه بکنین و صرافی‌ها جای هم نیست. امضای کور چی است؟ حالا فرض بکنین ما میایم برای یک شخص دیگه یا برای شما یک دانه چک میتونم پایینش امضا میکنم. چک سفید است و تو فکر میکنی که این چک یک شب پیش ما یک چک امضا کردیم، یک چک نمرهش نوشته کردیم، مثلا تو میتونی که 1,00,000 دلار حساب ما بگیری، ولی دفعه دوم وقتی که من امضا میکنم و پایین متوجه نمیشم با اون نرخی که دو بالا نشسته یا قیمتی که دو بالا نشسته است سفید است. نفری که چک گرفته میتونه نوشته کنه 1 میلیون، میتونه نوشته کنه که 100 میلیون و برو از بانک ما بکشه. یا این که از برنامه‌ای که استفاده میکنن به شکل است که مثلا ما بالای دوست خود اطمینان دارم، صرافی بایننس یا بانک خود برش میدم و برش میگم آقا 100 دلار روان بکن، ولی اندیوال ما از اعتبار ما سوء استفاده میکنه و به جای 100 دلار روان میکنن 100,000 دلار به من که متوجه نمیشم چون از تلفن ما روان کرده این کار کرده. و صرافی بایبت هم وقتی میبینه یا صرافی بایننس وقتی میبینه یا بانک میبینه که ما از تلفن خودی پول روان کرده رایستم، پس اون تراکنش تایید میکنه و هیچ متوجه هیچ چیز نمیشه، در حالی که تمام ازی مثل یک قضیه دستکاری شده بود و هکرها میفهمیدن که به این شکل میتونن اینجا ببرن و
و داخل والت‌های سرد بایبت به شکل قانونی وارد شدن و گرفتن. و همین قسم تلفن ها هایجک میشه، یا هایجک اگر شاید نفهم درست یا نیست، یعنی فیشینگ میشه. یعنی که برای شما یک لینک روان میشه، برای شما یک کار میشه و شما میرین بالای از اون کلیک میکنین، برای شما صفحات دیگه جور میشه، مثل صفحه بایننس میشه، مثل صفحات دیگه وجود داره. اگر شما بالای از اونها کلیک بکنین، به این شکل صرافی‌های شما را میتونن که خالی بکنه. هر کسی که بالای شما هدف داشته باشه. مثلا در آلمان خیلی رایج است، برای شما من نوشته میکنن که پاپا مثلا پدر فلان ما گم شدیم، لطفا به این نمبر ما زنگ بزنید. اساسا وضع خراب میکنه و امو خلاص یک کار میکنه که بتونه داخل سرورت شو، داخل تلفن شو، این کار انجام بده و پولای تو رو بکشه. یا اینکه لینک میگه که شما برنده اینقدر پول شدین، اینی نام و اینی پسورد است، برین لطفا پول بکشین، یا ما مریض هستم نمیتونم، یا مسیج قسم روان میکنه که تصادفی برای تو آمده، در حالی که قسم نیست. تمام از اینا هایجک یا فیشینگ یا یک دزدی از صرافی‌های شماست. اگر شما این کارا بکنین پولای خود از دست میدین. فقط یک مورد در فکر خود بگذارین، هیچ چیز رایگان وجود نداره. هیچ کسی برای شما بیت کوین رایگان نمیته. بیادر تو به کسی رایگان میتی $1 بیت کوین نمیتی، و با اون قسم هیچ کسی وجود نداره که برای شما رایگان بده. هر چیزی که رایگان بود به این معناست که پشت سر از این کدام قضیه است. هیچ کسی به رضای خداوند نمیفهم با موش یا نمیفهم با چی قرود یا نمیفهم پنیر نمیته. به این معناست که اگر تلک شما میبینین که پنیر اونجا وجود داره، اگر بخورین این باعث مرگتان میشه، و اگر شما بیاین این کار رو انجام بدین پولای خود از دست میدین. اینجا مرگ نه ولی پول خود از دست میدین. پس متوجه باشین، سیو باشین. صرافی‌های ارزهای دیجیتال به خاطر ترید کردن است، نه به خاطر هولد کردن. صرافی بایننس، کوین بیس، تمام از صرافی‌های متمرکز است و هیچ کدام از اینا امنیت خاص نداره. پس همیشه وقت داخل صرافی‌های غیر متمرکز ترید بکنین اگر میتونین. در غیر صورت صرافی متمرکز تریدای خود بکنین و پولای خود اگر هولد میکنین داخل صرافی‌ها نگاه نکنین. هر بار میکارن بر شما میگم، ولی کسایی که انجام دادن همیشه وقت سیو است و کسایی که انجام ندادن میتونه بعض اوقات منجر به نقصا و زیانای شود که دیگه دوباره جبران ناپذیر است. و کدام جای بهترین است به خاطر نگهداریشون؟ لینک لیجر در پایین است. لیجر یکی از بهترین هارد والت‌ها است که شما هم پابلیک کی و هم پرایوت کی خود داخل دارین و هیچ کسی دسترسی نداره تا اینکه شما خودتون به کسی دسترسی ندین. حالا که بایبت هک شده و شما باید چی کار انجام بدین؟ بایننس هک میشه، کوین بیس هک میشه، همش امکان داره، آنلاین هست، میتونه که هک شه. ولی بهترین استراتژی است که شما پولای خود درست نگاه بکنین، داخل هارد والت‌های خود نگاه بکنین، نگاه نکنین داخل صرافی ارز دیجیتال برای 3 4 5 سال مثل FTX قضیهش نشه، مثل وزیر اکس که بود مثل از اون نشه، و مثل صرافی دیگه که هک شدن و پولای خود از دست داد و مردم اونا بالاش کلاهبرداری میکنن از پولای مردم، اونا دیگه بزنس ها رو اندازی کرده بودن و به این قسم از کارا. پس از اون خاطر لطفا شما متوجه پولای خود باشین و مو گپ هندو که است که میگه که خود را نگه دار. هر کس هک میشه، دوزی میشه، هر چی میشه رو بگذارین، ولی خود نگاه بکنین. باید ما تو اگر شما در سایت ارخام برین، اینجا میبینید ظرف 3 دقیقه چقدر ویدرو کردن از والت هک. ببینین بایبت هک است، از والت ازی چقدر روان شده به دیگه والت ها. اگر تصویر دیگه زیر ببینیم به این شکل می باشه که از بایبت، از این والت های بایبت آمده تمام پولا به یک والت و از این والت تقسیم شده به چندین والت دیگه. از بایبت هست، از نقدر والت های بایبت دوزی شده یک والت از این والت به یا روان شده و بعدش از این به چندین جای دیگه روان شده. و یه ماکر است که پول را دوزی کرد. در سال 2014 سونی را هک کرد و در سال و بعدش در بنگلادش سنترال بانکش با 81 میلیون دلار دوزی کرد و فعلا هم میگه 4 میلیارد دلار دوزی کرد از بایبت سال 2025 که یکی از بزرگترین هک‌های تاریخ در بازار کریپتو می باشه. و این خود از این مقام قسم گفتم از لازاریوس گروپ است، از نورد کره یا کره شمالی است. و از والت هکر به صرافی‌های مختلف مثل دودو، اینجا اکسچنج است، مثل یونی سواب، اینا که اصلا غیر متمرکز است، یعنی اینجا نمیفهمه کی کار انجام داده و این آقا یا این شخص و اون شخصی که بهتون عکس نشون داده از اینجا به اینجا روان کرده و از اینجا پس دوباره برخورد و به چند قسم ایره به نام مکسر یاد میکنن. یعنی پول اصلی رو شما بالای یک آب، مثلا فرض کنید شما یک آب حوض آب است، حوض آب شیرین است یا پول سفید داخلش است و شما یک سطل یا چند لیتر آب شور داخل از میندازین، بدون شک آب شور در منحل میشه و فهمیده نمیشه که آب شور کجاست، که تمام حوض آب بازی را یا حوض تمامش باید
بریم چک بکنیم و یه فیلتر بکنیم. از اون خاطر وقتی پول روان میکنن داخل صرافی یونیسواب، درست از این یونیسواب، از یونیسواب پس دوباره روانش میکنن به دیگه ولیتاب، یا شکل میشه که یمی آب شور داخل آب شیرین گچ شده، پول سیاه داخل پول سفید شده و از اونا دیگه ردیابی نمیشه، مردم نمیفهمه چی شده و کم کم خرد از یک صرافی به صرافی دیگه، از یک والد به والد دیگه روان میکنن و اساسا رد پایشان گم میشه. ولی این تک شکل معلوم میشه که از یک هکر با چقدر صرافی مثلا به اینجا چند بار رد بدل شده، اونجا چند بار رد بدل شده طرف یونیسواب، بایبت و این قسم دیگه والیتایی که وجود داشت. یعنی به این شکل مکمل پولشویی کرده. Someone is asking who ببینین که رئیس بایبت چی میگه. Who will cover the loss? We will try our best to chase the fund, and we also rely on your help or our partners' help, and then we will of course seek legal and also police support to recover this fund. But again, worst come to worst, our client's fund is not going to suffer. We will cover it with our company treasury. Okay? با این مناسبه ما تمام کوشش خودم میکنیم که بریم اینا پیدا کنیم با پلیس با هر چیز دیگه، ولی فکر نمیکنیم که به نتیجه برسیم چون ارز دیجیتال کسی ردیابی کرد نمیتونه و پیداش دوباره برگشت داده نمیتونه. ولی ما از پول ذخیره خود تمام پولایی که فرا از داده را پیدا میکنیم و برشان میتیم پس دوباره مشکل وجود نداره. و اینم که هست یعنی نورد کوریا و کوریای شمالی و بچه‌ام که میگه از این کشور است و تیم هکر لازاریوس است و همه میگن که اینا انجام دادن. حالا نمیفهمیم 100% کی است، کی پشت پرده است یا فلان بسمدان، ولی میگن که میا هستن. و یک چیز دیگه که بسیار برای من جالب بود اینجا هست که رئیس فدرال رزرو میگه بیت کوین که چی هست. ببینید. I don't think that's how people think about it. I mean, it's so, you know, people use Bitcoin as a speculative asset, right? It's like gold. It's just like gold, only it's virtual. It's digital. People are not using it as a form of payment or as a store of value. It's highly. مگه بیت کوین مثل طلا است، ضد دلار نیست. اینا اگر متوجه شون که بیت کوین ضد دلار است، حتما اگرای پیدا میکنن که به ضربه بزنن، ولی اینا میگن نه، اینا میگن که ضد دلار نیست ولی ضد طلا است. از اون خاطر اینا یعنی ضد بیت کوین نیستن، چون طلا میتونن که اینا به خاطر دلار خود طلا نگهداری کردن و حالا میتونن بیت کوین گفته رئیسن که نگهداری میکنن و بیت کوین رزرو خود میسازن. از اون خاطر برشان جالب است و به ضد بیت کوین کار انجام نمیتن تا ای که متوجه نشون که بیت کوین بر ضد دلار است. اینا میگه به ضد دلار اصلا نیست، به ضد طلا است. یعنی برای ما اصلا تقصیش نیستیم و میخوایم که بیت کوین رزرو یا پشتیبانی دلار امریکا هم بسازیم. البته حرفایی که ترامپ میگه. و دی بالا بیاین یکی سولونا بایننس سولونا خود سودا کرده است، از هات والت خود سودا گرفت کشیده است، از 4 ساعت گذشته شروع کرده تا فعلا هم که 17 دقیقه پیش هم بوده سودا کرده به این مقدار از سولونای خود. نمیفهمم که حرف چیه. لطفا در کامنت نوشته بکنین که چی مشکل است، چرا بایننس سودا کرده است سولونای خود. نمیفهم چی مشکل است. و اینجا مایکل سیلر مانده در سال 2012 شما اگه خانه را در امریکا میرفتین میخریدین 50616 دانه بیت کوین میدادین. در سال 2016 697 دانه، در سال 2020 46 دانه باید میدادین و در سال 2024 5 دانه بیت کوین شما میتونین بخرین. اگر 4 سال بعد مثلا سال 2028 فکر میکنین با چند دانه بیت کوین شما میتونین یک خانه را بخرین؟ حتما در کامنت برای ما نوشته بکنید لطفاً. و این بود خلاصه آپدیت از مارکت و بازارها فعلا. در مورد بیت کوین چیزی گفته میتونیم که یک شکست داشته باشیم و قیمت‌های پایین‌تر ببینیم، ولی بهترین استراتژی با کسایی که نمیفهمن چی است استراتژی DCA است، یعنی دلار کاست اوریج است. یعنی که شما هر ماه یک پول را میخرید. شما لا کار میکنین، کارمند هستین، دکتر هستین، انجینیر هستین، شما هر ماه 50 یا 100 دلار خود بگذارین داخل بیت کوین، داخل ارزهای دیجیتال و این میره ادامه بدین. منتظر از نباشین که یک وقت خوب برسه که شما برین بخرید. و این کار یک سال 2 سال ادامه بده. نیاز نیست که بیت کوین خیلی کافه را برین بخرین یا قیمت‌های خیلی پایینه برین بخرین. شما گفتم که بهترین استراتژی برای شما اینه است DCA. مثلا شما 1000 دلار میخواین داخل بیت کوین و ارزهای دیجیتال بندازید. نیاز نیست که 1000 دلار خود یک دفعه بین شما بخرین. نیاز نیست. شما هر ماه یا هر 2 ماه بعد یا هر 2 هفته 3 هفته بعد 100 دلارش برین بخرین و به تفاوت باشه براتون قیمت امروزیش. مثلا قیمت 90000 است، به تفاوت باشه که 90000 است، به تفاوت باشه که 100000 است، به تفاوت که 80 70000 است. شما بخاطر
خاطر که در قیمت 90000 هم میخرین، اگر پایین به 80000 هم خرید، 70000 هم خرید، 60000 هم، پس دوباره قیمت بالا میره 70 80 و شما اوریج دارین. یعنی تمام بیت کوینی که خرید کردین شما میانگین جمع میکنید و میانگین باعث از این میشه که در بلند مدت همیشه وقت شما فایده بگیرید. نیاز نیست که در کفا بخرین، نیاز نیست که خیلی زیاد استراتژی قوی داشته باشین، فقط کم کم بخرین. پیشنهاد بر شما این است که همیشه وقت بیت کوین و اتریوم بخرید و نگهداری بکنید. اگر بلند مدت نگاهش میکنین داخل هارد والت ها، داخل صرافی لیجر، لینکش در پایین است، برین حتما یک تا برای خود آردر بکنین اگر دسترسی به دارین. و اینم قدر بهترین استراتژی و کسایی که میخوان شروع بکنن همین است و منتظر استراتژی بعدی و ویدیوهای بعدی باشین. حتما شما را از آپدیت‌ها خبر میکنیم. البته که کمی که دیرم شده در مورد صرافی بایبت یا، ولی بازم اصل محتوایی بود که شما را روشن بسازم که چگونه اینا هک میکنن و چگونه شما سیو باشین. و یک چیز یادتون باشه همیشه وقت چیزایی که آنلاین است خطرات هک شدن وجود داره و هیچ چیز امنیت 100% نداره و زمان شما امنیت کریپتوی خود بلند میبرین زمانی که شما هم پابلیکی و هم پرایوت کی خود داشته باشین، یعنی هم کلیدای خانه را داشته باشین و هم آدرس خانه داشته باشین. و همین قدر ویدیویی که در مورد لیجر ساختیم شما برین ببینید، حتما میفهمین که چه قسم کار میکنه و چه قسم از این میتونید استفاده شما کنید. الان حافظ نگهدار همه شما.